حالا به مناسبت موقع از این مسئله اساسی صحبت میکنیم با اون انسان و انسان چیست و گفتم که انسان به بی‌نهایت است در محدود و رابطه روان و روح و تن اون رابطه نیست که کلیسای قرون وسطا پذیرفته این تضادی بین این دو بعد رابطه این محدود با نامحدود به عنوان اینکه این در حال شکوفایی است و رشد به اون نامحدود پس توانایی انسان قابل رشد تا بینه اون که انسان این رو بپذیره که دارای استعداد رشد هست و این استعداد نامحدود نهاریده این اساس تغییر رو در انسان تشکیل کنه و این باور یه چیزی نیست که شما بگید ذهنی من الان شما گفتی من قبول کردم و سفرش در انسان چون شما به من میگید که در من استعدادها هست و این قابل رشد است و من هم قبول کردم پس از فردا عمل میکنم دیگه همه رشد نه موانی ذهنی که این باور بشه عامل تحرک آدمی فراوانه و اون موانع رو یک موانع علمی نیست پشتیبانی میکنه که رابطه انسان هاست با محیط با یک دیگر اسمش از روابط قوا یعنی زور موجود و اندازه زور موجود در هر محیط اجتماعی فرهنگی در جامعه هایی که آزادی هست و اون مقدار که هست این باور بیشتر جا میفته و با انسان ها باور میکنن که استعدادهای درشون هست و میتونن این را پرورش بدن در جامعه هایی که این آزادی نیست و جب فشار زیاده زور در اون جامعه ها حاکمیتش خیلی خیلی زیاده باور هم ولو به وجود بیاد در اشخاص میده به پرورش استعداد دارید نتیجه بسیار شما میبینید که باور دارن که درشون استعداد هست و قابل پرورش شد اما حاضر نیستن عملی در جهت پروردن این استعدادها انجام بدن جامعه ها هم همینجوره وقتی فرد نامحدودیست در محدود جامعه به طریق اولا نامحدودیست در محدود اما این نامحدودی در محدود جامعه بسته به محیط و جو فرهنگی و مجموعه روابط داخلی و خارجی جامعه سبب می شود که درجه شکوفایی در جامعه بالا بره یا پایین بره میده به استقلال قوت بگیری یا ضعیف بشه اون خط فکری که به جای جستجو از این بر اون وقت امکانات و جمع کردن زورها برای دستیابی به هدف که اسمش از موازنه وجودی دنبال جستجوی استعدادهای خود می رود برای پروراندن اونها و به کار گرفتن اونها اسمش از موازنه منفی این دو تا فعل اساس رشد یا اساس انحطاط جامعه های بشری بوده تا زمانی و شما اگر بخواهید از نظر علمی بررسی کنید که جامعه ها چقدر از خط انحطاط بیرون میرن میفتن که خط رشد و چقدر به عکس از خط رشد میفتن که خط انحطاط میبینید که یک نسبت مستقیم داره بین فکر اجتماعی و شعور جمعی به یکی از این دو مسئله که مثلا در رنسانس دوران رنسانس و عصر یونانی که بعد ما کمی بعد به بحثش میرسیم این باور به انسان باور به توانمندی انسان در اروپا خیلی خیلی قوی بود و شما میبینید که اندیشه های بزرگ پیدا شد در اروپا انسان های خیلی خیلی بزرگ حالا از اونها کمه دقیق که بشین میبینی که در حرفای رجال سیاسی همینقدر میبینی اون مقدار که اینا زور دارن به از بیرون جامعه های خودشون وسائل رفاه برای خودشون تهیه کنن این مقدار زور نمیکنن استعدادهای خودشون رو پرورده کنن مثال بارز همین مقاله‌ای که در شماره قبل انقلاب اسلامی هم چاپ شده بود ایالات متحده امریکا ابرقدرت اول روی زمین 6000 میلیارد قرض خانواده های امریکایی و بس منبع های صنعتی و کشاورزی امریکایی دولت امریکا قرض دارن مقروض ترین کشور روی زمین با همین که این مقروضه خب این باید از استعدادها از خود مردم امریکا بخواد پرورش بده
و مسائلش رو حل بکنه. من عمده ترین توجه رو اصلا ریگانیز معنا شده، میگه من به شما مردم امریکا زحمت نمیدم، زحمت رو برای بشریت میشه. حرفش اینه، خلاصه به صلاح دقیقه بشه میشه موازنه وجودی، به جایی که به مردم امریکا رو بیاره بگه آه ما خانم این مقدار غرزه این آینده ندارد و عبد هم نمیشود از گرسنه های افریقایی گرفت خود، باید کار کنیم، کمتر مصرف کنیم، نظام جدید دیگه، اقتصادی دیگه، اجتماعی دیگه، فرهنگ دیگری بپذیریم، به زندگی معنای دیگه بده. میگه نه، مصرف تو بکن، بریه رو من در دنیا جنگ رو میان بزن فراهم میکنم برای خلصاشو نخور. این طرز فکر چون تکیه برای پرورش استعدادها کم میکنه، طبیعتا ضریب رشد در جامعه میاد پایین و این گونه است که امپراتوری ها شروع میکنن به افول کردن مردم. انحطاطشون این دوشت دوره انحطاط امپراتوری هایی که شما دقیق میبینید در تاریخ، این دوره هاییست که در اونجا دیگه اون چای ایرانی ها، ایرانی هایی که یه وعد بیشتر غذا نمیخوردن، اول امپراتوری دوره کوروش، این وقتی امپراتوری سقوط میکنه شهر میده هم میدان قادسیه رو، میبینی سوم اسما هم تلاست. خب با سوم تلایی که شما چقدر میتونید حریف عرب خشنه، خشن به معنای بسرا درست کلمه، نه معنای بد کلمه، یعنی موجودی که سختی های زندگی رو دیده و با سختی ها خو کرده، روی ایمان جدیدی به حرکت در آمده و در خودش هست که باور به وجود آمده و اون چیزی رو میخوایی با این بجنگه نمیتونه بجنگه و نجنگه. همینطور شما ایران رو وقتی سربازای ایران رو در هنگام حمله چنگیز زمینده بودید و ایران دوره شاه سلطان حسین رو ببینید وقتی که کشور جنگان رو نمیشه این جریب رشد میکنه به دیگه اون که استعداد در توست باید بپروری وجود نداشت، دیگران هم که کار میکنن پیکی میکنن. از نظر به اصطلاح ژنتیک هم خیال میکنن این مسئله سلیه بزرگی که من وارد به اون علم نیستم، اما وارد به تاریخ سیاسی ایران هستم. من میبینم که خانواده هایی که قدرت مانده میشده هم در ایران به هفت نفت نرسیدن، سلسله های سلطنتی اغلب در نسل هفتم از بین رفتن. بسیاری از خانواده های اشرافی میرسن به جایی که عقیم میشن دیگه، اصلا بچه هم بگم منحل میشن میرن. حالا شما در اون علم طبیعی و اگه واردم ببینن که این مطلب چقدر میزنه، این که استعداد خود رو باید پروری اساس مبادنی هست، همین مبادنی هست چه دیگه اینجا در طریق بینهایتی هست، این روش بده انسان حرکت کن در دیگری نیست، اسباب رشد زندگی شما در دیگری نیست، در خود شما باید بیابی و رشد بدی، استعداد رو بیابی رشد بدی. در مقیاس یک کشور که آمد این میشود که هر ملتی اسباب رشد خودش رو باید در درون خودش بیابی. بنابراین حتی برای هدفهای خوب هم اگر شما از درون بیرون رفتی، این موجب فساد و تباهی شما خواهد شد. فرض کنیم که تمام این غرب قبول کردن و رفتن اونجا در ایران کارخانه کاشتن، به جای درخت بره کارخانه کاشتن، شما صنعتی نمیشه. اما اگر شما مغزهای خودتون رو و استعدادهای ابداع و ابتکار که در وجود خود شما هست پروردید، شما از امکانات موجود در همین کشور میتوانید صنعت قدیم ایجاد کنید. زندگی یعنی کسان این است که وقتی برای هدف خوب هم دنبال وسیله خوب، حالا هر دنبال مثلا مبادله همش بد نیست، مثلا از مبادله خوبه، محاضا مبادله باید تابع استعداد و رشد استعداد باشه نه جانشین او. شما میخواهید مبادله علمی بکنید بسیار خوب، این وقتی صحیح است که شما حاضر بشید مغز کتاب بندازید ببینید دیگران چی آموختن، شما اون رو بیاموزید و چی میاموزید که دیگران بیاموزید، چی ادعا میکنید که دیگران بیاموزن. اگر نه اینجور نشد، خب این میشود اینن این که
سرکار هر روز تو زرورق دیگانگان بیان شما تو زرورق در زرورق شما رو عوض کنید. امروز همین امروز به کسی از هموطنان شما این با عراقی ها رفته بوده گفته بود کنید که اشتران این چه امکاناتی روش میدن دستش اون میگه از این دست جاکش کنید میخواسته بره امکانات بود. بعد اونها توقعاتی اظهار کردن که این گفته نه من اهل قبول این تعهدات نیستم، از جمله در عوامل نفوذی خود رو از صورت اسامیتون ما بود افراد از جهاتونه که در داخل ایران دارید به ما بود عوامل نفوذی خودتون رو در دستگاه های اداری و در ارتش به ما بود کارها خرابکاری هایی که در شهرها و در جبهه ها میتوانید برای ما بکنید بید همه این رو صورت بدید به آقام تا ایشون به شما کمک بکنید امکانات بکنید در واقع بشنید ستون پنجم ایشون خلاصه روشن این این است که وقتی مصدق میگوید کسی اگر رفت به همسایه برانگیخته وطنش محدود و دنه خونش هدره به این دنگه و حالا این صورت انواع داره یک نورش اینه یه نورشن کاریست که جناب خمینی میکنه جنگ باسیدی به تامون میگه جنگ با خارجه رو دستاویز قرار داده برای حاکمیت استبدادی برداخت است به این به قیمت نابودی میکن تمام دنیا دیگه حالا میگن یه مدت نمیگفتن بزار دلیل داشته رو نمیگفتن شاید اوائل هم میگفتن خب این همه چیز ایرانی عادت دارن سیاسی میگن سیاسی این سر این میگن چون وقتی اوائل که من آمده بودم راجع مسئله دلار گفتم امروزم مناسبت یه بحث دیگه این مسئله رو گفتم چون ما دقیق تاریخ بگذاریم اون وقت میفهمید که چرا این کودتا برزد ما انجام گرفت این کودتا تاریخی نمیشود تا وقتی که ببینید که وقتی من وزیر دارایی بودم دلار قیمت چقدر بود تا چقدر پایین آمد حالا چقدر و از چه زمان شروع کرد تو قیمت دلار بالا رفتن اون وقت میبینید که اثر انقلاب ایران در جهان چه بوده اثر کودتا برزد انقلاب ایران چه بوده و این همه دیگه حالا میگن من صابر نمیگفتم ما الان دارم میگن که آه ریشه این بالا رفتن دلار بحرانه در جهان جنگه خصوص در مناطق نفتی این سبب میشه که سرمایه ها همه میرن ایالات متحده میگن دوباره جای که امنه دیگه امن‌ترین جاها الان امریکاست کی این جنگ ها رو انداخته یکی جناب آقای خمینی پس تو آقا بزرگترین خدمتگزار همین شیطان بزرگی چقدر اهمیت داره این سقوط صدام اینقدر بیشتر که میلیارد ها انسان باید قربانی بشوند به سیاست قربانی سیاست امریکا بشوند الا که صدام باشه یا نباشه که همه طرف این قرار چیم حالا که تو عملا به اینجا رسوندی که تازه آقای صدام هم تصویر کنید اون نتیجه هم نرسید این از که وقت موازن منفی رفتی میبینی نه تو میخواستی صدام نباشه باید در درون ایران یک ایران شکوفایی میساختی و در همسایگی ما تمام استبدادها در معرض انهدام قرار میگرفتن چرا صدام به ایران حمله کرد بیدنید در معرض سقوط بود در نجوری نمید پس به این درکی معلومه که این تمایل به ناسیونالیزم که در اروپای قرون وسطا پیدا شد درست یک مقدارش معارضه بود با استبداد فراگیر یا توتالیتر کلیسا که به تمامی اروپا رو به سطوح آورده بود ناسیونالیسم به صورت یک دژ در می آمد یک سد در می آمد در برابر این توتالیتریسم مسیحی این صحیحه اما بزرگتر و قویتر از این عاملی داشت اون عاملی که در ابتدا سبب رشد خود مسیحیت شده بود اون این ندای درونی در انسان که نه تو داری من انکار میکنی به عنوان موضوع به قول افتخاری که در مقاله همین توی کتاب مدیترانه نوشته تو آمدی تا جمع که میخوایی به انسان منظرت میدی میگی به قول برو بیمیر تا منظرت پیدا کنی اروپای کلیسای مسیح هم همین شده بود بعد از مرگ الان در ایران هم اینجوری شده اول باید مرد بعد اون وقت انسان شهید میشه و یه جمعی به حساب میده تا نمارده رو هیچی نیست به هیچ حسابی نیست هیچ منظرتی نداره بعد از مرگ میشه شهید
سرش دعوا میشه، این میگه مال من بوده، میگه مال من بوده، این میگه مال من بوده. اون انگیزه ای پس که برانگیخت از طریق ناسیونالیسم و عناوین دیگه ای که به دست ایمنیسم و اینا بچه افران گرفت از خودش بروز داد، در واقع این بود که آه تو من مسیحی شدم به دلیل اینکه تو میگفتی از توی انسان، حالا آمده این کار منو میکنه، میگه اصلا هیچی نیستی تو، هیچی که هم نیستی تو، ذره یه ناچیزی الا اینکه لطف کلیسا ممکنه به طول قیمتکی بده. ها ای روزی شهید شدی برای کلیسا، بعد اون وقتی قیمتی بعد از من پیدا خواهی کن. بنابراین انکار میکرد مراجعه به خیلی شاه و قبلا گفتیم نبامیش رو این رو خود بکنی بعد بکنی، اصلا تو عمل تو هیچ مسئله نیست مسئله، ولی بعد هم خواهیم گفتر مسئله دوتر که یک دوره اون شده بود سبب سلطه کلیسا، یک دوره با دوباره همون فکر که نظریه گفت سبب شد مبارزه با کلیسا که بعد خواهیم بسید که شما ترجیح خواهید کرد چه یک فکری در دو جهت مورد استفاده قرار گرفت. ولی به هر حال در دوره دوم نظریه لطف این بار به آزادی انسانی تکیه میکرد و میخواست این رو از زیر یوگ کلیسای دارای قدرت توتالیتر و منکر موجودیت و اساسا توانایی آدمی میدتی بار درمان میشود. پس ببینید که همچه بعضا نیست به تاریخ گذشته راجع است، الان میشه نقد روشن و واضح بچه روز شما. خب اگر ما رفتیم از عراق فرض کنیم که کمک خواستیم و او از ما این چیزا رو خواست، پس بنابراین برای هر کمکی که میکنیم باید یه مثل عملیات با بتقیشون انجام داده باشیم تا به ما کمک بکنیم. این اول همه این کار خودت است، بنابراین تو تکر از خود و استعدادهای خودت به عنوان ملت برداشتی و گذاشتی به خارج و اینجاست اون پیچه اساسی تاریخی رو نسل های گذشته در برابر یک پیشایی قرار گرفتن، بعضی هاشون ایستادن و تاریخ از اونها به بزرگی یافت کرد، بعضی هاشون نایستادن تاریخ هم از اونها بزرگی یافت کرد. اون پیش ها بیشترینش و به طور مستمر پیش هایی رو شد راجع بود به سلالی بود موجودیت بود. نسل شما نه تنها موجودیت استقلالی ایران نیست، مسائل گوناگون همزمان حلش به این نسل عرضه شده، استقلال هست، مسئله رشد عنوان نیاز اساسی انسان همزمان هست، در زمین نسل‌های پیشین اگر همین مسئله بوده مسئله اساسی نبوده و این گذران رو گذرانه بوده، جامعه ها تقریبا همسر بلکه جامعه ما جلوتر از بقیه. اما الان یه مسئله اساسی شما یا رشد میکنید هستید یا نمیکنید نیستید. اونجور نیست که جامعه ها همسط باشن و شما وقت زیادی داشته باشید برای اینکه آیا رشد بکنید آیا نکنید. استقلال یعنی همون رشد فردی هستید نیستید نیستید، آزادی است به دلیل که شما باید رشد سریع بکنید و رشد سریع بدون آزادی نمیشه، باید خیلی نباید باید برگشت به خود این استقلال رو پرورم و این بدون آزادی چطور میشه برگشت به خود؟ و اگر شما این مسائل پیچیده رو حل کردید و آزادی رو مستقر کردید کردید از شما میپرسم بعد از هزاران سال تاریخ استبداد ایران با شما تاریخ جدید شروع میشه میشود یا نه؟ میدونید که ایران از این تاریخ آزادی نمیشه میشود. آیا بعد از اینکه این تاریخ با آزادی و با نسل شما شروع شد شما از لحاظ نسل هایی که از پس هم آمدن در اوج قرار می گیرید یا نه؟ کدوم نسل به پای شما خواهد رسید؟ این مثلا هم بشید؟ این بزرگی یک کله بزرگ می خواهد، کله که دنبال حقارت ها باشه مردی می گم نیست، مغز بزرگ می خواهد که به خودش باور داشته باشه و زحمت پروردن خودش هم به خودش بده و بیسته و این آزادی رو بگیره. اگر گرفت البته تاریخ با این نسل شروع میشه از اوج نه از پایین انحطاط، و از این نسل هم هستن که متاسفانه تاریخ رو از انحطاط به بعدی ها تعبیر بده. اما اگر نه استادید شما
چی هستی؟ پیش کردی؟ هیچ جای دنیا شما ارزش نداره. اینها ایده هستن دلیلن این برابر دنیا شاید خیال میکنن زندگی راحتی داره. من میدونم که نداره، در اینکه این دنیا اونها به حساب نمیاره. نمیاره کسی اینجا طبیب، اینجا مهندس، اینجا فلان، چی اینها به حساب نمیاره؟ بنابراین زندگی اونها زندگی نفسش که از برابر واقعیت، از برابر بزرگی مقصود هدف و مسئلهی که بهشون عرضه شده گریختن. گریختن مسئله تعارف بندان نیست، واقعیت گفت. نتیجه هر بلایی که سر ایران بیاد به پای اونها رو بگیم که آدم از ریشش ببره. اگر ایران به انحطاط افتاد چی میگن از این نه؟ از اینکه بعدی چیزی از شما میمونه که تعدش بگن حالا بگن میگن که نصف پر بوجه بوده داد همه چیلی بگن اول خرابی سر شما خواهد بود. شما نمیتونید شکست بخورید. اول بکنید تو کلتون اینو، نمیتونید شکست بخورید. تون جبران نداره. یه نسلهایی بودن میتوانستن شکست بخورن، میگفتن باید جبران بکنید. شما نمیتوانید شکست بخورید. برای که خوشبختانه یا بدبختانه، من میگم خوشبختانه، برای که باید دیروز بشه. جبران نداره شکست شما. شکست شما انحداد و پاره. دوباره کدوم نسل بیاد که بیاد بقید یک جامعه منحط از بین رفته رو دوباره جمع کنه، دور کنه، از این جامعه درست کنه، تو این سرعتی که باشد به خودش کرده این خواب خیالی. حالا که باید پیروز بشری این دندان تردید رو من نمیدونم دندان تردید در دندان تردید رو بکنید کنید بکنید این چی گفت و اون چی کرد و اون چی تقصیر داره. این نشستن و تقصیل بگردن و هم تصادف کردن چیزی در اول کنید بگردن درنا رو که ساختی اولش خب پایه است و گره و آجور میزری و یا سیمان میلی که آدم میگن کنید این هم میشه ساختمان. اونجا چرا زشته، اونجا چرا گله، اونجا چرا کنید، این سوال است. شما بعد که بنا رو ساختی و پرداختی و دکورشان به سبب زینت رو در زیرشان آویختی میان تواشا میکنم یه بهبه چه کنم قبل از اون کسی بهبه نخواهد بود. این قلاب هم کسی هم هنوز که بنا تمام نشده یکی از اون وقت جیغ میکشه میگه آو دوباره خونه رو خراب کردی، اون هم که درست کردی، اون یکی میگه آو پیش بر کج رفتی و جیم بیان کنم. چون همه میترسن که نکنیم بنا ساخته بشه. وقتی ساخته شد ساخته شده دیگه، اون وقت میان به تماشا. و شما این مسئله کوچیکی نیست که این خود مسئله نیست که ما رو موفق نشدیم نشدیم، نه موفق نشدیم نیست، باید موفق بشه همی میخوای بمونی. و اما البته موفق شدی از اون اوجه زندگی شما از اوج شروع میشه. چون هیچ نسلی در تاریخ ایران موفق نشده بیاد با این کوهی از مسائل که بهش عرضه شده بیست جلو این مسائل رو حل میکنم و از عهده برآمده باشه. این شما اید که شما این مسائل ارزش دارید. خیلی متاسفم بار خیلی سنگین هست در این مسائل. ولی خب اینه بخواهید اینه نخواهید میگم که آشه حالا که خالست بخورید اینه نخواهید اینه فاته باید بخورید. این مسائل هست وقتی دانستی که این بر عهده شماست حل این مسائل خب این باید استعدادت بپرورید. اینکه چگونه این مسئله رو حل میکنی به وقته شماست، تو مسئله مسئله شماست. به کسی اگه مریض شد این اول خودش در باید اراده در خودش باشه به طبیب مراجعه کنه که آقا من مریضم یا نه، این هم نمیخواد بکنه. پس این وقته شماست، یعنی به وقته ماست. راه حلش هم در خود ماست. چون گفتن دیگری به جای شما نمیاد مسئله شما رو حل کنه. بابت چنده دست که بخواد کمک بکنه اول میگه تو بشو ستون پنج من تا بعد من بهش کمک کنم. واضح پس ما خود باید هر مسئله خودمون حل کنیم. من میگم امکاناتش در خود ما هم هست. شما روزی دو سه ساعت وقت صرف رشد خود شخص خودتون میکنیم این چقدر مسئله فرق میکنه. روزی یکی دو ساعت هم صرف برانگیختن دیگری به کار عمل و شکستن این جذب یاس که از هر سو برای این نسل فراهم کرده بکنیم. به هفته تو میدان مثل شیر خیلی از نمونه ها شما میبینید که
با نبود امکانات فقط به کمک به کار انداختن اندیشه و رو آوردن به علم و به خدا کاریم هم شده شما در نظر بگیرید این رژیمی که بابت خبر گفتن میگیرد و میکشد این سانسورش شکستن این چقدر مسئله مهمیه خوشد هم شد می گفتن هم نمی شود و نمیدنم رابطه نیست و نمیدنم کسی جرعت نمیدون خبر بده و نمیدنم به دریا بده بره و به دران همین هاشو نه بخواه دیستی مثلا حرف نمی کنم همین امروز که این برنامهش آخری شما آمده بود این کسی گفت من شما دم هشتفانی نو صفحش خبره یه در زیادی خبره بودم نه به اون زمان که یه در صفحه بود نه به این زمان که آبا شما از زیادیش میدنم پس شدنی و شما همه تو میدونید که شکستن سانسور این مثل اینکه پای این رژیم جناب خمینی رو از این رو هم بشکنه ولی این بعد باور متکی شما الان یه ملیه نمونه با شما میگه این قضیه گزارش سازمان ملل تو رو زمانی رژیم ببینید یه روز گفته که عراق را سازمان ملل نکنه به مثل به ایران به چرده میشه روز بعد گفته بله راجعه به ایران گفته که در جنگ این چیزا معمولیه بعد جنگ واقعی که هم که از جنگ صدره گفته اصلا نه یه مورد نادر نیست از این کار رواج داره اینجور جنگه درست عکس میکنه معمولی روز سوم بگه توته هست توته ای بینم ملاوی چرا اول دروغ منکر میشی و بعد میگی بله نه خود در جنگ تو بسه عکس میکنی هر که طرف داری من پیش میاد در جنگ بکنم که نگم تو در جنگ پیش میاد به تو اینقدر زیاد این جنایت میکنی که دیگه نمیشه گفت یه مورد دو مورد روز صحبه میگه نه با این دروغه کار درست نمیشه حالا میگی که توقعی به من نمارید چرا به اینکه تو به باور متکی هستی آخه تو این مدعی دینی حکومت دینی باور وقتی دروغ تو افشا شد از بین میدارد وقتی از بین رفت میشه حکومت بیپایه امروز سقوط نکنی فردا میکنی این درد تو این دلیل سانسور میکنی چون سانسور تنها این نیست که حقایق را دیگران ندانند نه خیلی مهم مسئله مهم این نیست که هر فرد شما وظیفه دارید خبر بگیرید پخش کنید این میخواد حرفایی که میگوید مردم اینها را حقیقت بپندارند این اساس کارش اگر معلوم بشه این حرفایی که میگوید حقیقت نیست دروغ است این از بین رفته پس دو تا مسئله هست یکی میخواد که حقایق درز نکنه که معلوم نشه فکر کاری نگاه چیز دو این که اون که میگوید باور کنه مردم داره حقایق بکنه داره و شما استرینی چه بود؟ همین بود کل قسمتی از بشریت منتر شده بود چون خیال میکرد هرچی این آقا میگه حقیقته نمیزن که در روسیه چی میگذارید بعد دیوار آهنین به قلوب پرده آهنین بود نمیفهمدن چی کسی هم نبود اون پرده سانسور رو بشکنه بعد که اون پرده سانسور آدم های پیدا شدن در داخل روسیه و بیرون روسیه زور زدن اون پرده سانسور رو شکستن و آقای خروشچف بعد اون گزارش در کنگره 22 حزب کمونیست روسیه خان حق این آقا در آمد دیگه حالا شما بیا به عنوان استالینیت باور درست کن تو دنیا شدنی نیست چون دیگه کسی باور نمی کنه امروز میگه اون تخرب احساب غذا کرده این تا عکس و تفصیلات و فیلم نشاید نده و مردم دنیا ندیدن حتی بر اون که فیلم نشان میده میگه نکنه همین انساختگی باشه خلابی چون اگه الان اون بیکره را آوردن اون بود نشونش دادن همین چیزن گفت یکم از پشت تو سرم نگشت داشته بودن ایشون گفت که اگه راست میگی را برو خب تو بس کار به اینجا رسیده یعنی هر تو دیگه باور نداره کسی باید بیاری نشون میده وقتی یک دولتی که مرکز زحمتکشان جهان بود از چپ و راست دنیا را می افتادن به نام ستاد زحمتکشان جهان انقلاب بپا می کردن حالا یک حرف کوچولو بخواه بگه آقا رئیس دولت من نمرده میگن تا نقدی نشون ندی قبول می این دیگه کسی نمیتونه بردی انگیزه در جهان به حرکت انقلابی هم که رژیمی که به حرفش هیچ کسی اعتماد نداره پس رژیم خمینی هم از این جهت میترسه از افشا شدن و درج اخبار ملاقای رژیم اسلامی چرا از خبر باید بترسه به هست باید سانسور رو بشکنه که خب این مقدمه
برای اینکه پس شما ببینید مسئله ناسیونالیسم و بحثش با مذهب چرا به وجود آمد؟ برای این به وجود آمد که با مسیحیت انسان باوری به خود پیدا میکرد و شروع کرد به استعدادها خود رو پروریدن. همین مسیحیت دوباره شد عامل انکار انسان و این در یک عامل دیگری کوشید که به اصطلاح خودشو باز بیاره. و ایمانیت در واقع یکی از جنبه ها و ابعادش همین ناسیونالیسم بود و در نخستین برخورد هم در همین بود با کلیسا پیدا شد و این مسئله حدیث الان در کشور شما مسئله ملی گرایی به قول ملتقیه حاکم و اسلام و این مثلا در همین وقت بوده. حالا پس بنابراین این چگونه این تجربه به چه سرنوشتی انجام میده؟ اولین مسئله ای که کلیسا با او روبرو بود خود این مسئله انکویزیسیون علتی که موند و طولانی شد و دوام آورد در واقع مثل درد زایش بود با اون بحث مقدماتی که در واقع مشمول شد زایش ملت های جدید انسان میزد و تمام مقاومت هایی که انجام میگره برای اینکه انسان جدید و ملت های جدید پیدایش نیاد. پس این که انگلیسیون طول کشید در واقع یک جریان تاریخی بود که در طی او انسان نو جامعه های جدید به وجود آمدن و عوامل مانع رو به تدریج اثر را برداشتن. این عوامل مانع تا از بین بروند بسیار قربانی ها گرفتن. اون قربانی ها تحت عنوان انگلیسیون در واقع موضوع بحث کرده. جامعه شرح کردیم که جامعه اروپایی بزرگ شده بود، جمعیت زیاد شده بود و دیگه اون شعارهای کلیسایی وفا نمی‌کرد به نیازها و نتیجه یک تضادی به وجود آمده بود بین کلیسا و شعارهاش و واقعیت‌ها و نیازها. یکی از اون نیازها باور به خود بود و ارزش و منزلت انسان. نتیجه این شده بود که قدرت کلیسا از نظر جامعه های امروزی غیر قابل تحمل شده بود، چیزی خیلی سخت زور به بشر می آمده یه تحمل کنه. اما قدرت های سیاسی به عکس به انسان و رشدش و اینها نه تنها مخالف نبودن نظام هم می دادن، نتیجه تنهگاهی شده بودن برای این انسان. پس یک رابطه اساسی تغییر می کرد و این بار کلیسا بود که انسان رو انکار می کرد. عکس جریان قبلی شده بود با در مورد امپراتوری روم، اونجا کلیسا بود که انسان رو قبول میکرد، امپراتوری بود که خان رو بیمردار میشنه خصوص انسانهای غیرقانونی. این بار کلیسا بود که انکار انسان رو میکرد، قدرت سیاسی بود که بهش میگفت بیا من بود نه هستی وجود داری حمایت میشد. این یک ذهنیت از لحاظ ذهنیت تغییر اساسی بود، اما از لحاظ عینی هم زمینه های پیدایش دولت های ملی فراهم می شد. حتی جهت عمومی تحول هم بدین سو بود. برای که دولت های ملی به وجود بیان باید قدرت های محلی ضعیف می شد. برای قدرت ملی به عنوان حکومت مرکزی شکل و محتوا پیدا می کرد. نتیجه یک رابطه جدید عینی میان کلیسا از سوی قدرت های محلی از سوی دیگر و قدرت های مرکزی به وجود می آمد. گفتیم قبلا دیگه روش خونده بودید که قدرت های محلی همیشه تحت حمایت کلیسا بودند و کلیسا اینا رو به همجه خورد حمایت می زد و در اونها مسلط بود. حالا رابطه جدیدی داشت به وجود می آمد. این دوب نشین رو من دارم سنگیور نشین و این حرفا شدود مرکز مرتفع و دائم این آگه از کلیسا زده می شدن تو این مناطق کوچک قلمروهای کوچک یاد می آمدن و به اصطلاح بر ضد کلیسا عمل می کردن. باید به جایی کار به جایی می رسید که در بعض جاها اساسا اونا جریان حرفه می شدن به بساط کلیسا جمع. این انکویزیسیون در واقع بیان کننده یه تغییر مناسباتی بود بین دولت های ملی که دستگاه ها رو ایجاد بودن، حکومت های محلی و دستگاه کلیسا. دستگاه کلیسا یک چند از دولت های
محلی حمایت میکرد، به دلیلی که اینها به وجودشون سبب میشد که کلیسا به توان امپراتوریشو داشته باشه و در ابتدا خب این امور در قلمروی کلیسا بود، هژمونیش کامل بود، قضاوت که در انحصار کلیسا بود. کلیسا با تشکیل سپاه که شهر کردیم فرقای تغییران که به انداخت و سپاه های پاسدار و غیره نیروی نظامی انتظامی مستقل خودش داشت. پاپ هم نسبت به روحانیت چی شده بود؟ مستقل شده بود و حاکم بر اونها شده بود. این همه اسباب هژمونی جمع بود در دستش. در عوض در این طرف رابطه بین حکومت مرکزی و فئودال‌ها خیلی برابرتر می شد، چون جریان ارتداد به دلیل فساد کلیسا بزرگ می شد. دولت مرکزی نقش داشت در تغییر مرتدها به دلیل که موجب بسط قدرتش می شد. اما اگر مناطق این سنیور نشین و بوت نشین و کوف نشین و زهرمان نشین اینا هم می خواستن مرتدها رو بکشن، این رعایا خودشون بود، پس اینا ضعیف می شدن. پس بنابراین میبینید نابرابری از اینجا به وجود میآمد. دولت مرکزی اگر میکشت قوی میشد، آقای دوک اگر میکشت ضعیف میشد، چون رعایای خودش بود داریم نتیجه حاضر نمیشد بکشه، چون حاضر نمیشد بکشه پس اینا میشد مرکز مرتدها و آقای پاپ در موقعیت باریک قرار میگرفت. اگر سیاست قبلی رو ادامه میداد در حمایت از منطقه نشینی، منطقه گرایی به اصطلاح، این اونا از درجه از دستش رفت بودن. اگر میامد از قدرت های ملی حمایت میکرد، یعنی دولت های ملی یعنی سرزمینی حمایت به معنای یک کشور، از اونها اگر میامد حمایت میکرد و اونا شروع میکردن مرتده رو زدن، بعد خود اونا میشدن مدهی چیزا به لفتر سرانجام بین این که عصر را از دست بده، یعنی جامعه همه بشن مرتده یا مدعی پیدا کنه و بعد منظور میشه با اون قدرت رو تقسیم بکنه، دیدیم دومی به نفشه و به تدریج حمایت از منطقه گرایی رو رها کرد و شروع کرد به زد و بند با قدرت های کشور. این تاکید اون تغییر عینی بعد از اون تغییر ذهنی از عامل دیگر و اساسی بود برای پیدایش حکومت های ملی به معنای کشورهای ملت‌های جدید، طوری که این قدرت‌های کشوری در همون حال که به عنوان بازوی پاپ عمل می‌کردن، در واقع بازوی پاپ را هم می‌شکستن، چون خود جانشین اون بازو کرده بودن. بعد از مدتی که قشنگ مستقر می‌شدن به عنوان قدرت، می‌گفتن بازو مال تو نیست خودمون. پاپ بیچاره ناتی ناگزیر بود که این شمشیر خدا رو کن نکنه، باید که از اینها حمایت می‌کرد. مجلس خبرگان کشوری فرانسه مثال 1163 در تور تشکیل گرد برای قرارهای مهم مثال گرد و این قرارها بعد به ترتیب گرد چند پاراگراف بعد خواهید دید. پاپی این رو سراسر قلمرو کلیسا تأمین داد که همین جا باید این تصمیمات اجرا بشه. در واقع نوعی تقسیم وظایف بود، دادگاه ها باید در دست روحانیان باشند، از اتهام تا محکومیت باید در دست قاضی شهر باشد، اما اجرای حکم باید به عهده مقامات دولتی باشد. لوسیوس سوم پاپ مسیحیان در سال 1184 طی فرمانی تصمیم مجلس تور را در تمامی سرزمین های مسیحی لازم اجرا کرد. بنابراین فرمان دادگاه های تفتیش عقاید دائمی شدند، اما کشیش ها تنها به نمایندگی از پاپ و با کسب اجازه از او حق تغییر مرتدان را داشتند. در اینجا یه تغییر مهم ملاحظه می کنید، یکی اینکه دادگاه هایی که تا اون وقت موقت بودن شدن دائمی، دو اینکه رابطه جدید بین قدرت دستگاه پاپ و قدرت های حکومتی رو وجود آمد. از یه مرحله به بعد و تغییر در حقیق اونها قرار گرفت و از اینجا به بعد شما میبینید که به تدریج پاپا ضعیف شدن و قدرت های کشوری تقویت شدن. خب با همه این کوشش هایی که دستگاه پاپ میکرد، خلاصی از دو مشکل پیدا نمیکرد و این دو مشکل اساس اختلاف ها و تضاد ها میشد. یکی فساد روزافزون کلیسا
و دیگری کف تشاب زیاد میشد، کف زیاد میشد، کف زیاد میشد، تشاب زیاد میشد. یه هم دیگر اضافه میگردیم. مثل الان ایران هرچه فساد دستگاه حاکم زیادتر میشود، مخالفت بیشتر میشود، مخالفت بیشتر میشه، سرکوب بیشتر میشه، سرکوب بیشتر میشه، مخالفت بیشتر میشه. مجالس خبرگانم هی میامدن و انتقاد از خود میکردن و چه باید کرد، چه نباید کرد، چه باید کرد، چه نباید کرد، این فایده میکرد. تا اینکه لوتر دو سگنی در 1198 به مقام پاپی برگزیده شد و او همون کسیست که خود را نیسان سوم کرد. نه رو بلد دارید، یه آدم بود بسیار خشن، بسیار ساده و از فساد بری با هوش، و این آدم برنامه کار خودش رو قرار داد مبارزه با قدرت فضاینده شاهان و همین دولت های کشوری و فساد کلیسا. سه پادشاه رو عرض کرد، یکیش پادشاه فرانسه فیلیپ اوگوست، دومی پادشاه انگلیس جان سانتر، سومی اوتون چهارم امپراتور آلمان. آقای امپراتور که در عزلت مرد، از سلطنت معزول شده، امپراتوری معزول شده در عزلت مرد، حالا خمینی شاه بود، این سه تنه بود. گناه اولی رو این قرار داد که از همسر اول جدا شده و همسر دوم گرفته بود و بیم اجازه کنیسه پادشاه تنه. دومی پادشاه انگلیس با نصب اسقف اعظم کلیسای کانتربری مخالفت کرده بود. سومی هم یه منطقه ای رو که مال کلیسا مدعی مالکیتش بود گفته اینا مال منه، جرائم هم ولی جرائم بزرگی ندارم در مقابل چیزای کلیسا بود، ولی ایشون میخواست که اینا رو خوشمالی بده، اینا یعنی قدرت نگیرم در مقابل آقای خان. خب تا اینجا این قرار کرد، دنبال مبارزه با فساد هم گرفت، به پاپا نامه مینوشت، به یکی مینوشت کلیسای شما محل کسب شده به نسبت مساجد امروز ما و شما برای هر کار از مذهبی و غیر مذهبی از مردم پول میگیرید، به نسبت علمای الان کسر الله انصار هم در کلیسا هر کاری که نباید میکنید پولهای مردم را به آنها بازگردانید. به یکی دیگه مینوشت از چه وقت مقام روحانی ارثی شده است که در منطقه شما هر کشیشی میمیرد فرزند او لباس روحانی در میآید و جانشین پدر می شود. به تمام کلیساها ابلاغ کرد کشیشانی که همسر دارن میان کلیسا و شوهری یکی را انتخاب کنند و به خصوص سطیق بازی را به طور قطع ترک بگویند. این را محصر می شود و کلیسا به آرزنبا باز می گشت، ولی چون آدم فعال بود و مثل آقای خمینی ها بود که به فرمان حق ماده بود و توتر دو صبح اون روز در خواب بودم، نه دنبال مثل خمینی چره دو بود دنبال حقش میدهید. نتیجه این مقدار از تیرگی و زشتی قیافه کلیسا کم شد، اما ارتداد همجه با سرعت به عرض بزن در بسیاری نقاط که اصلا مرتده شده بودن حاکم طرفدارای کلیسا مسیحی ها مخفی مسیحی بودنشون رو مخفی میکردن در اینجا مخفی بود، مثل الان در بعضی جاهای فرنگ اینجوریه، شما بخواهی به اینجا اسلامیت اظهار کنید خوب میشید و خواهی تحقیق کنید تا به وزر اول این قلم برد و کلام تحصیب آقای قومنی پر به اینجا رسید و در ایران شاید باشه محیطایی که اینجوری شد. جناب پاپ از 1205 میلادی شروع به فرستادن حزب الله در شکل سپاه به این گونه نقاط کرد، روحانی اون محلی زیر بار همکاری با این سپاه پاسداریشون نمی رفتن چرا رو داری کنن؟ خواستن به مردم زندگی کنن و بیان و بگیرن و بکشن آقایان بعد برون بعد اینا بگن اون مردم به در مورده فرزن کشته چیزی زندگی کنن تا زیر بار نمی رفتن. این هم یاد که الان شما تو ایران می بینید تا جایی رسید که مثلا در مورد فلوز اینا زبن نمانده پاک رو بیرون کردن کلاشن کردن، پاپ هم اون کنت تولوز رو تکفیر کرد و از پادشاه فرانسه خواست که حکم جهاد داد بر ضدش، از پادشاه فرانسه خواست که بره به تعقیب بیرون.
خب اینکه تو دیروز بچه ها از میکنی روز ازش میخوایی برو آقای کنت رو تغییر بکنه این وضع نازو کرد. جناب پادشاه هم که دیگه اوگست بود دید فرصت خوبی یه مدتی پشت پوش انداخت و آخر سر گفت میدونی چه من بخوام برم این جنگ رو بکنم خرجش رو باید از کسی از سرزمین کلیسا بدید من پولی که برم با کنت جنگ کنم ندارم پول چه بده جنگش کنم و یکی هم باید مراقب باشه که پادشاه انگلیس و پادشاه آلمان در غیبت من به قلمرو من تجاوز نکنه. با این دو شرط رفت به جنگ کنت تولوز و این جنگ برادرکشی در جرمنی 35 سال طول کشید و در واقع جنگ قدرت مرکزی بود با قدرت محلی و به پیروزی قدرت مرکزی تمام. سرتاسر اروپا از همین جنگ ها داشت بود. جنگ جنگ الله بود با لشکر کرد یا در واقع جنگ قدرت مرکزی بود با قدرت های محلی. پس حافظ بیچاره ناچار شد در دو جبهه مبارزه کنه، از طرف مراقب باشه که این شاهان رضایت نگیرن، از این طرف با قصاب مبارزه کنه. ناچار در جبهه سوم عقب نشینی کرد، یعنی در مبارزه با قصابی که نیستن که بیرون شد در سه جبهه چنده. نتیجه این شد که قصاب دوباره اوج گرفت در کلیسه اروپا سراسر یک جهنم تشکیل تبدیل شد و همه در این شروع کردن به سوختن. پاپ اینوسان سوم هم در 1215 میلادی مرد. نه، چهارم مجلس خبرگان رو تشکیل داد و خیلی ها در این چیز حضور 72 پاتریارش، 71 اسقف اعظم، 416 اسقف، 800 پیشنماز، امپراتور آلمان، شاه انگلیس، فرانسه، مجارستان و بسیاری از سمینارها در این مجلس شرکت کردن. درد زرار کنند، دردی برای علاج کلیسا، فساد کلیسا پیدا کنند. مجلس به نمایندگی از کلیسا انتقاد از خود بلندبالایی کرد. این از اون انتقاد افتاده اسقف‌های اعظم و اسقف‌های روحانیون عالی مقام دیگر نباید تا دیرگاه شب را در مجالس لهو و لعب بگذرانند. رجوع کنید به حرفهای آقای منتظری و رجوع کنید به حرفهای دیگران راجع به خود آقای منتظری و کارهای از اونها سر بزنن که اظهارشون شرم‌آور است. کشیشان نباید مست شوند و بدمستی کنند و شبها را در کاباره ها بگذرانند. دارم نسبت به بعضی از جوانین ما الان در ایران آقای مردی خواهد برای انجام مراسم مذهبی نباید پول بگیرند. هیچ کشیش یا عضو دیگر کلیسا نباید عضو گروه یا بندی بشود، نباید زر و زیور به خود بیاویزند، نباید کلیسا را به تجارت خانه بدل بسازند، نباید مؤمنان را با روایات جعلی و داستانهای دروغ بفریبند، از همین داستانهای امداد غیبی که اخیرا میسازند، نباید را باخواری کنند و شب و روز به فکر پول برآوردن باشد، نباید رشوه بستانند برآوردن. حالا مجلس یه حرف دیگه هم پذیرفت، اون اینکه بیسوادی و بیفرهنگی کشیشان سرچشمه بسیاری مفاسد است. از این رو مقرر کرد که در هر کاتدرال یک معلم ادبیات به طور مجانی به روحانیان بی سواد توجه می‌کند. در نسبت بسیاری از روحانیان عزیز خود ما در ایران که بی سواد هستند. در مورد اعتقاد گفتن، در این مجلس گفتن باید درخواست خیلی قاطع کرد و اما اینکه چگونه می‌شود این برخورد قاطع کرد در این اختلاف شده. آقای راجوردی رفت یک طرف، بقیه رفت این طرف. این حسن سوم در افتار این مسئله بود که در دادرسی اصل باید بر تحقیق باشد، صرف اتهام کافی نباشد. بازپرسی ها کتبی بشود، متهمان دارای حق دفاع باشند. اگر قرار در محکومیت شد دادگاه شهر تنها حق حکم صدور مصادره اموال و زندان یا تبعید را داشته باشد. مجلس این مجلس خبرگان اعدام مرتدان را هم ممنوع کرد. پس بنابراین از دستگاه قانونی ازش باید بهتر بود. آقای پاپ اونا اعدام رو ممنوع کرد به فشار همون اینوسان، اعدام ممنوع شد. این ترتیبات هم قرار شد باشه، اما آیا رعایت شد؟ خیر. اینوسان به دومینیکن ها که قبلا بحثشون رو کردیم دیدید کیا بودن حق تعقیب مرتدان را در تمام قلمرو مسیحی بخشید و به دینسان انگیزیشون و از مرحله جدید خود شد. حالا باز از این مرحله به بعد این سوال پیش آمد که کی باید با مرتدا جنگ کنه، پاپ یا پادشاه؟
یا فرانسایی که سوگن یاد کرده بودن در کنار جهاد کنن، چون خود پاپ از پادشاه فرانسه خواسته بود که بره با تور در تولوز بجنگه. دیگه پادشاه ها منتظر حل مسئله که چی باید بجنگه نشدن. این که مجلس گفته باید با مطبقان جنگی افتاد بزن ملو محل و مرتب بشید، چون هم تعصب به خرد بردن که خود پاپ هم نگر دیدنه بشید. یه قضیه دستان کاتولیک ترستان این وقت پیدا شد، اینا با آقای هم کاتولیک ترستان دیدن پیدرپی که فرامین صاحب میکردن که این گمراه هم که میرستن یه نمونه شده افعی های خطرناک، کسانی که خدا و کلیسا رو توحید میکنن، شیطان ها، فرزندان گدا، گناه و بابا را هر جا میابی سکوت کنن، هر گونه ارتدادی به استرا و با فرمان دیگه در 1334 ارتداد و هر گونه تزلزل در باور دینی را جز جرائم عمومی شمردن، ارتداد را توهین به مقام سلطنت شمرد. این رو پادشاه امپراتور آن بود و مقرر کرد که اگر مجرم توبه نکرد او را محکوم به مرگ کنند و زنده زنده بسیدن. اما مجلس گفتون که اعدام نکنید آقای امپراتور رو نخواه بکنید. پس مجلس مصوبه مجلس مؤسسان شد با دعوا. اینقدر این به غیرت به خرج داد، خودشون مخواستون ایتالیا هم زنونی قدم روش بکنه، بیشتر از همه در ایتالیا از این غیرت مرتد کشی به خرج میداد. جوری که آقای پاپ ناچار شد به ایشون یک نامه نوشت، گفت بعد مبارزه شما راجع به ارتداد متشکرم، اما لطف فرموده این ایتالیا اینجا من چیز کلیسا است، اینجا رو بابت اینکه میخوایی زنونی قدم روی خودت کنی به عنوان مرتد کشی تجاوز نفرمایید، هم جای دیگه مشغولی اونجا باش، اینجا نه. این سخن جناب پاپ رو متن ایشون نشنید، بلکه در سال 1327 یا 1327 اسقف اعظم امپراتوری که بعد از امپراتور شخصیت هم اول امپراتور شمرده میشد بی اعتنا به مجلس خبرگان و دستورهای مجلس نتران و دستورهای پاپ، سه مرد و یک زن را بدون محاکمه با آتش سپردن کرد. به این ترتیب مراجعه میکنید که این در واقع مرتکشی مبارزه عمومی قدرت بود در سراسر قلمرو مسیحی میان قدرت هایی که میرنده بودن، یعنی قدرت های محلی و قدرت جدید که در حال شکل گیری بود، یعنی قدرت هایی که کشوری پیدایش ملت های جدید. آقای نوسان پاپ که پاپ بود مرد، پاپ جدید به عنوان گرگوار نهم که آمد، فساد در کلیسا برجا بود بلکه بیشتر هم شده بود، شاه ها اختیارات بیشتری پیدا کرده بودن و به عنوان مبارزه با مرتدا قدرت خودشون رو تحکیم میبخشیدن به زیان دستگاه بود پاپ. و جناب پاپ جدید ناچار شد که باز اون دو دسته دومینیکن ها و فرانسیسکن ها را به تغییر مرتدان بگمارد و از کشیشان بخواهد که در اینا تحصیلات قال بشد و فایده نکرد. به این ترتیب انکلیسیون مرحله سوم تحول کلیسا بود، یعنی مرحله سوم تحول جامعه اروپایی. در مرحله اول جنگ های صلیبی بود که در اون مرحله امپراتوری مسیحی پیدایش پیدا میکرد و رهبری جنگ رو کلیسا به عهده داشت. مرحله دوم ایجاد سازمان کلیسا و پدید آمدن کاتدرال‌ها و بالاخره سلسله مراتب در کلیسا و تمرکز قدرت در پاپ بود. کلیسا در این مرحله میخواست نه تنها وحدت مذهبی رو در سراسر اروپا جامعه های اروپایی حفظ کنه، بلکه حاکمیت کلیسا و ولایت کلیسا رو به طور برگشت ناپذیر مستقر بکنه. اما فساد درونی کلیسا و تباه شدن دین در توتالیتاریسم که خیلی خطر آور شده بود، زور مداری یا روش سبب کردی که کلیسا از قدرت به زور تحول کنه. یعنی چه؟ یعنی تا اون زمان هر کس با هر که در میافتاد میتونست همه رو بر ضد رو بسیج کنه، این اسمش قدرت مثل اوائل کار خمینی، با هر کی طرف میشد همه رو میتونست به ضد رو بسیج کنه. حالا شده آقای خمینی زور، یعنی تنهاست در برابر همه. کلیسا هم کارش به اینجا رسیده بود، دیگه قدرت نبود، همه رو نمیتونست بر ضد یکی بسیج کنه، خودش بود در برابر همه، باید با همه میجنگید. بنابراین معلومه که شکست میخورد. اولین رویارویی تعیین کننده بین دستگاه پاپ و دستگاه سیاسی جدید کشوری در انگلستان واقع شد و منجر شد به پیدایش مذهب
جدید انگلیسی و جدایی اونجا از کلیسای کاتولیک و قدرت گرفتن سلطنت در انگلستان. چرا؟ چه بود دعوا؟ پادشاه انگلیس رو باجه دفاع از دین وظیفه دولته و ما هر طور مصلحت دیدیم این دفاع رو انجام میدیم. به شما آقای پاپ راجع نیست. اگر من پاپم تو مدافع دین روی میکرد روی جواد بله این است که ورود مفتشین آقای پاپ رو به قلمرو خودش ممنوع کرد. به سال 1360 یکی از استادان دانشگاه اکسفورد به نام جان ویکلی این طرحی رو عرض کرد که همین کلیسای انگلیسی که الان هست بنیانگذارش این آدم هست. این طرح بر اساس این که هر ملتی باید از حکومت خودش پیدا میکنه نه از کسی دیگه. این است که این کشیشان به خصوص فرقه گدایان رو سخت به باد انتقاد گرفت. پادشاه انگلیس از این انتقادات دلشاد بود برای اینکه این نفع قدرت او بود. در واقع این تزه که از اینجا تزه ملی کردن مذهب بود. این تزه میگه مذهب باید مذهب انگلیس باید انگلیسی باشد. این عقایدی که اظهار میکرد در همه قلمروهای مسیحی رواج گرفت فوری به دلیل که باب تحت جامعه های اون روز بود و میخواستن که به اصطلاح از زیر یوغ اون قدرت خفه کننده کلیسا بیان بیرون. در سال 1382 در انگلیس 36 مرتب سرشناس را با آتش سوزوندند و انزجار شدیدی برانگیخت که به احساسات میهن دوستانه سخت سرباز کرد و این احساسات عمومیت پیدا کرد و شعار مسیحیت بدون کلیسا یا دین بدون روحانیت به این ترتیب پیدا شد که زمینه پیدایش لوتر گردید. حالا شما اینا رو مقایسه کنید با وضعیت امروز ایران می‌بینید که این شعار دین بدون روحانیت مثل همینجوری در این تاریخ پیدا شد. البته ما تشبیهات رو می‌کنیم نه به معنی که این اون تاریخ در ایران داره تکرار می‌شه، نه با این که شما بگی امرهای معین انگیزه های معین دارن. در فرانسه در سال 1301 پادشاه فیلیپ لوبل که به خاطر فصل شکار در فونتنبلو به سر می برد طی نامه ای به بونیفاس هشتم پاپ وقت نوشت ما نمی توانیم دنیا تماشاگر چند قبلش هم پادشاه فرانسه سر ازدواج بیرون کرد از پادشاه بیرون کرد حالا اینجور شده همون رابطه عکس شده پادشاه به آقای پاپ میشه ما نمی توانیم اجازه بدهیم اختیار حیات و ممات رعایای ما به قضاوت و یا هوس شخصی سپرده شود که بسا بیدانش و حالت هوس هوا و هوس خیش است. یعنی که خلاصه دوکان به جمع کن به کمک این پادشاه بود که اسقف بردو برتران دو کنت به پاپی رسید. پس اینها دیگه حالا کارشون به خودشون به جای رسید که پاپ را هم پاپ می بردن و پاپ می آوردن. از این زمان به بعد کلیسا دچار تزلزل و به اصطلاح اختلاف درونی شد و اون کلیسایی که می خواست تمام قلمروی مسیحی رو متحد کنه حالا خودش دچار انشعاب شد و ما در بحث بعدی صحبت از انشعاب در کلیسا میکنیم که یک کلیسا زمانی شد که یک کلیسا بود و سه پاپ همه کاتولیک بودن سه پاپ داشتن. اینایی که قرار بود مردم رو متحد شدن والا خودشون شده بودن انشعاب سه تا پاپ در اروپا بود که اون یه وجه این ایمان اون رو سه تا برای تنگیه داشته در یکی میشه این خط بری همونجا میرسید استبداد اینجوریست و ما در بحث بعد میبینیم که این سه دستگاه کلیسایی که پیدا شد چگونه سرباز کرد به منیز و این تحولات فکری بعد تا آمده به اینجا رسیده. این بحث ها به شما کمک میکنیم برای موقع سنجی در این کار بزرگی که در آغاز بحث گفتیم در عهده این هست و باید هم پیروز بشود. من کاملا مطمئنم که این از توانایی داره و پیروز هم می‌شود.
میشه.